شامتان بخیر باشد. شما تحولات آخرین امروزه تاجیکستان و جهان را مستقیما در روی موج رادیوی موجر در برنامه اطلاعاتی خبرهای روز میشنوید. خبرهای این ساعت را از روسیه شروع میکنیم. شرط‌های اقامت موقته مهاجران در روسیه تا 15 ایون سال 2021 تمدید کرده شدند. چون این تغییرات را پرزیدنت روسیه ولادیمیر پوتین در فرمان خود از 18 اپریل سال 2020 تحت رقم 274 وارد ساخت. حجت مذکور در پورتال رسمی اینترنتی اطلاعات حقوقی نشر گردید. با فرمان پرزیدنت فدراسیون روسیه از 18 اپریل سال 2020 تحت رقم 274 وارد کرده شود. در سرخط اول کلمه های تا 15 دکبر سال 2020 با کلمه های تا 15 ایون سال 2021 عوض کرده شوند. گفته می شود در فرمان مذکور، یعنی مهلت بودباش مهاجران طبق همین فرمان تا 15 دکبر سال 2020 جاری دراز کرده شده بود. با تغییرات نو و بار سیوم بودباش مهاجران ملتی در دوره پاندمی کرونا ویروس تا 15 ایون سال 2021 دراز کرده شد. فرمان مذکور از روز امضا شدنش اعتبار پیدا کرد. طبق این تغییرات در فرمان رقم 274 مهاجران از ضرورت نو کردن حجت‌های اقامت موقته رها کرده شدند. این با روابط روسیه وقت ثبت نام در جایهای بودباش اقامت موقته و دائمی و اینچنین تمدید اجازتنامه اقامت نیز داخل دارد. غیر از آن به قیدگیری مهلت بودباش شهروندان خارجی که در اساس برنامه دولتی پوشانیدن هموطنان اختیاری از خارج اشتراک میکنند نیز بازداشته می شود. این تدبیرها با اولیهای آنها اینچنین به آنهایی که اجازتنامه موقته LPP یا اجازت برای استقامت به اینجا گرفتن نیز تاثیر دارد به شرطی که این شخصان تا به اتمام رسیدن مهلت 6 ماهه بیرون از حدود آن به فدراسیون روسیه نآمده باشند که این برای قبول قرار درباره بیکار کردن حجت‌ها ضرور است. یادآوری می‌کنیم که قبلا ولادیمیر پوتین مهلت عملی حجت‌های مهاجران در روسیه را تا 15 دکبر تمدید کرده بود. قبل از این مهلت اقامت مهاجران در روسیه در میانه ماه سپتامبر نیز تمدید کرده شده بود. اکنون بار سوم فرمان مذکور تا سال 15 ایون سال 2021 دراز کرده شد. تفصیل پوره تغییرات نو در فرمان رقم 274 پرزیدنت روسیه را می‌توانید در برنامه در این مورد با اشتراک حقوق شناسان بخش مهاجرت شامل همین بیگاه در روی موج رادیوی موجر و صفحه های آن در شبکه‌های اجتماعی فیسبوک و یوتیوب شنوید. ادامه خبرها در شهر سنت پترزبورگ و ولایت لنینگراد روسیه مجلس‌های قانونگذاری محلی حجم پرداخت ماهانه پاتنت مهاجران ملتی را مقرر کردند. هم در سنت پترزبورگ و هم در ولایت لنینگراد امسال کوفیسیانت‌های منطقوی انداز از درآمد شهروندان خارجی کمی کاهش داده شد. همین طریق ارزش پاتنت برای مهاجران ملتی در سال 2021 در سنت پترزبورگ 7 روبل افزایش یافته دقیقاً 4000 روبل را تشکیل خواهد داد. همچنین همین مقدار یعنی 4000 روبل ارزش پاتنت برای مهاجران ملتی در سال 2021 در حدود ولایت لنینگراد مقرر کرده شد. نرخ‌های مقرر گردیده طبق قرارهای مجلس وکیلان خلق مجلس‌های قانونگذاری محلی این منطقه‌ها تصدیق کردند. یادآور می‌شویم که ارزش بالاترین پاتنت در سال 2021 در جمهوری ساخا پیشگویی می‌شود. انتظار می‌رود که در این منطقه روسیه سال 2021 ارزش ماهانه پول پاتنت برای مهاجران ملتی از مرز 10,000 روبل زیاد گردد. در مسکو و ولایت مسکو باشد ارزش پاتنت در سال 2021 خرید که در سطح سال 2020 نگاه داشته می شود. حجم پرداخت پاتنت در سال 2021 مثل سال 2020 باقی مانده 5341 روبل را در مسکو تشکیل خواهد داد. ارزش پاتنت در ولایت مسکو برای مهاجران نیز تغییر خواهد یافت. آن در سطح سال 2020 باقی خواهد ماند و 5092 روبل را برای یک ماه در بر خواهد گرفت. ادامه خبرها شما نشریه خبری را مستقیما در روی موج رادیوی موجر میشنوید. نارسایی کارگران خارجی در بازار مهنت روسیه حداقل تا میانه سال آینده احساس خواهد شد. این به شرطی که وضع پنجشنبه سرایت کرونا ویروس بهتر و مرزهای روسیه باز کرده نشوند. این اندیشه را کارمند فقره خدمات مهاجرت پروفسور ولادیمیر والوخ در صحبت با رسانه‌ها بیان کرده است.
احتمال نباید انتظار شد که وضع مهاجران ملتی در آینده نزدیک یک بار تغییر خواهد یافت یا مرسا باز شود. گفته از پروفسور پیشگویی کردن وضع نورسایی قوای کاری از حساب مهاجران ملتی تا نیمه سال 2021 قابل قبول است و داشته است ولادیمیر والخ. قید کرده می شود که سبب اساسی خروج مهاجران در سال روان از روسیه این پاندمی کرونا ویروس و چراهای قرنطینه که در این سمت جاری کرده شده‌اند میباشد. و در رسانه می‌کنیم که از آغاز پاندمی بیش از 1.5 میلیون مهاجران خارجی قلمرو روسیه را ترک کردند. در نتیجه در بازار مهنت نورسایی کارگران به میان آمد. زیاده از 50 منطقه روسیه حالا به وزارت ساختمان این کشور گزارش دادند که در بخش ساختمان‌ها به 200,000 قوه کاری نیاز دارند. برای حل مشکلات پیش آمده وزارت ساختمان روسیه به حکومت پیشنهاد کرد که ورود برای خارجیانی که نیت دارند در میدان‌های ساختمانی کار کنند ساده کرده شود. در این زمان سرحدهای روسیه برای قریب همه نمایندگان دولت‌های خارجی بسته، تنها استثنا داده شده است و شهروندان بعضی از کشورها که این چاره نیز نتوانسته است سد راه نورسایی قوه کاری در روسیه گردد. ادامه نشر خبر است. در مسکو میمانیم. مقامات مسکو میخواهند در ورود مهاجران ملتی یک مانع دیگری را بردارند. پیشنهاد شده است که از این بابت مهاجران ملتی آمده به مسکو را از چاره حتمی خود نگهداری در خانه برای 14 روز آزاد کنند. خبر میدهد خبرگزاری شهر مسکو. این تشبس را معاون شهر مسکو با سیاست اقتصادی، مالیات و مناسبات‌های زمینی ولادیمیر یفیموف به میان گذاشته است. منصبدار پیشنهاد کرده است که ایزولیاسیون یا خود چاره حتمی خودنگهداری 2 هفته‌ای در خانه در مدت 3 روز پس از آمدن به روسیه برای همه مهاجران ملتی عوض کرده شود. ولادیمیر یفیموف قید کرده است که حالا حکومت مسکو چاره‌هایی را که در سطح فدرالی تهیه کرده می‌شوند برای ساده کردن شرایط ورود خارجیان و ساحه ساختمان در روسیه دستگیری می‌کند. در برابر محدودیت‌های ورود به روسیه طبق قاعده‌های عمل کننده مهاجران ملتی هنگام ورود به فدراسیون روسیه باید شهادتنامه نبودن کووید 19 را با خود داشته باشند که ندارتر از 3 روز پیش از ورود به روسیه داده شده باشد. امروز مهاجران باید 14 روز مقرر شده چاره‌های اپیدمیولوژی را پس از وارد شدن به روسیه در علاهدگی گذراندند. شرط آخرین به شبهه از حد زیاد است، زیرا آن به مهاجران اجازت نمی‌دهد که فوراً پس از آمدن اجازتنامه برای کار دهند و کارفرما نمی‌تواند فوراً او را به کارهای مهنتی جلب کند. تاکید داشته است معاون رئیس شهر مسکو ولادیمیر یفیموف. یادآور می‌شویم که در مسکو مهاجران کاری از ازبکستان و تاجیکستان می‌توانند در مرکز مهاجرت در دایره معاینه طبی هنگام سپردن پتنت همچنین از آزمایش‌های ویروسی کووید 19 گذرند. پروکراتور گنرالی روسیه با درخواست پروکراتور گنرالی جمهوری تاجیکستان قرار درباره استرداد برای تعقیب جنایتی 4 شخص تحت جستجو قرار داشته را در صادر نمودن یک قطار جنایت‌ها در قلمرو جمهوری تاجیکستان قبول کرد. خبر می‌دهد خدمات مطبوعاتی توتستانی کل روسیه هر 4 شهروند تاجیکستان در قلمرو جمهوری تاجیکستان جنایت صادر کردند و سپس کوشش کردند که در حدود روسیه پنهان گردند. یک از متهمان در سال 2009 در دوشنبه با تپانچه پلاستیکی به یک شهروند چین حمله کرده او را ترسانیده از خود 26,000 دلار ایالات آمریکایی را برده است و سپس با شریکش مردی را کشته است که از آن مبلغ کلان قرضدار بوده است. زاده دوم تاجیکستان به قلابی متهم می‌شود. در سال 2018 وی چک‌های هواپیمایی نفران کلانسال را همچون خردسال به قید گرفته است که در این میان مبلغ‌های به دست آمده را تصرف نموده است. سومین ادعا شونده در سال 2018 در حدود ولایت مختلف استان بدخشان برای همدستی در به دست آوردن انتقال و نگهداری غیرقانونی مواد مخدر گمان بر می‌شود و مرد چهارم در تاجیکستان خانه‌ها را در نمودن صاحبانشان غارت کرده به این وسیله ضرر زیاد و یک قطار ساکنان رسانیده است. ادعا شونده‌ها را کارگروه مخصوص از روسیه و تاجیکستان گسیل می‌کند. آورده شده است در شرح خبر مذکور در سامانه پروکراتور گنرالی فدراسیون روسیه. شما تفصیل خبرهای این ساعت را در روی موج رادیوی مهاجر شنیدید. سلامت باشید.